الان حالت چطوره؟ بهتری؟ دکتر میگفت که احتمالاً به خاطر ضعیفی حالت بد شده. ممنون، یکم بهترم. شما به شهرزاد زنگ زدی؟ آره بهش زنگ زدم، کم کم میرسه. هلینا، هر اتفاقی که بین ما افتاده خب ازتون خیلی ممنونم که منو رسوندین بیمارستان. و اون روز که بهتون زنگ زدم، اون حرف رو زدم، واقعا شرمنده‌ام. اگه ممکنه منو ببخشید. نمیدونم چرا برام سوء تفاهم پیش اومد. اشکال نداره، بی خیالش شو. الینا تو خوبی؟ آره شهرزاد، من خوبم. موضوع نگران کننده ای نیست. همش تقصیر منه. نباید تو رو اینجوری تنها میفرستادم. از قبلش هم حالت خوب نبود، باید باهات میومدم. شهرزاد، گفتم که حالم خوبه، اشکال نداره. خدا رو شکر. راستش اسین خبر داد که اینجایی. جریان چیه؟ اون منو آورد بیمارستان. الان کجاست؟ همینجا بود. تو ندیدیش؟ ببین، شاید همین بیرون باشه. آها باشه، نگاه میکنم. اسین، ممنون داداش. اگه تو نبودی نمیدونم چی میشد. من نبودم یکی دیگه کمک میکرد، چیز خیلی مهمی نیست. بازم ممنون. دور از انتظار بود که به من و الینا کمک کنی. دور از انتظار؟ آره، شاید. به هر حال خیلی خوشحال شدم که تو و الینا رو با هم و کنار هم دیدم، در حالی که نباید اینقدر خوشحال بشم، اما بازم خوشم اومد. به هر حال فعلا. یه بار دیگه هم ممنون. مراقب خودت باش.